سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه مینی چیزکیک ساده یخچالی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. چیزکیک ها خیلی خوشمزن و بافت بسیار نرم و لطیفی دارن. معمولاً هم مورد استقبال همه قرار میگیرن. مواد لازم برای بیس: بیسکویت مکویتیز یا کرکرز 150 گرم، گردو 1/2 پیمانه، کره 1/4 پیمانه و پودر دارچین 1 قاشق غذاخوری. برای فیلینگ: پنیر خامه‌ای 200 گرم، شیر تقلیص شده شیرین 1/2 پیمانه، آب لیموی تازه 1 قاشق غذاخوری، پوست لیموی تازه رنده شده 1 قاشق چایخوری، عصاره وانیل 1 قاشق چایخوری، پودر ژلاتین 3 گرم، میوه یخزده 1/3 پیمانه و شکر 1 قاشق غذاخوری. ابتدا بیسکویت ها رو داخل دستگاه غذاساز ریخته و خرد میکنم. سپس گردو، کره و پودر دارچین رو اضافه کرده چند پالس میزنم تا کاملا ترکیب بشن. حالا 1/3 قالب‌های مافین رو که از قبل با کپسول پر کرده بودم از مواد بیسکویتی پر میکنم و قالب رو داخل یخچال میذارم. برای فیلینگ پنیر رو با همزن میزنم تا بافتش کمی نرم بشه و بعد عصاره وانیل و پوست لیمو رو اضافه میکنم. خوب مواد رو با هم مخلوط کرده. حالا آب لیمو و شیر غلیظ شده رو اضافه میکنم. برای اینکه مطمئن شیم چیزکیک یخچالی خوب خودش رو میگیره، پودر ژلاتین رو با 2 قاشق غذاخوری آب ترکیب کرده و بعد به مایع اضافه میکنم. مواد رو خوب هم میزنم تا کاملا با هم مخلوط بشن. قالب مافین رو از یخچال بیرون آورده و 2/3 هر کپسول رو پر میکنم. برای سس میوه ها رو داخل یک ظرف کوچیک ریخته و به اونها شکر اضافه میکنم. روی حرارت ملایم گاز میذارم تا سس کاملا شروع به جوشیدن کنه. سپس سس میوه رو داخل قیف ریخته و روی هر مینی چیزکیک مقدار کمی میریزم و با کمک یک خلال تزیین میکنم. حالا قالب رو به مدت 4 الی 8 ساعت داخل یخچال میذارم. همونطور که ملاحظه میکنید مینی چیزکیک ها آماده سرو هستن. یک گزینه بسیار مناسب برای مهمونی ها و دور همی ها که مخصوصا مورد استقبال بچه ها قرار میگیرن. امیدوارم که حتما این کیک رو امتحان کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوهای با کیفیت سابسکرایب کرده و عضو کانال بشید.